من 3 مورد همکاری با کانون پرورش فکری کودکان داشتم. به هر حال نمیدونم در یک ارتباطایی فهمیده بودن که من نیاز به کار دارم یا بیکارم، معرفی شده بودم. من 2 تا کار با محمد رضا اصلانی کردم. فیلم سیاه سفید بود، فیلم خیلی محکمی بود به نظر من. بابا بزرگ، مگه شما نمیگفتین که دنگ قورباغه و کله های سحر درای آسمون باز میشن، فرشته های خدا میان تو نزدیکی های زمین؟ من که تا حالا اون فرشته ها رو ندیدم. بابا جون پاشو برو در رو ببر، خاک میاد تو، مادر دوقاتش تخت میشه. یه فیلم دیگه ای بود که رنگی ساخت آقای اصلانی به اسم با اجازه. توی اون فیلم من بازی هم کردم، در 1-2 تا سکانس بازی هم کردم. اولین کار تصویری شاید بود که من انجام دادم. یک بار من رفتم، اولین فیلمشه، زنده یاد کیارستمی داشت می ساخت، نان و کوچه. من رفتم اونجا، ایشون من دید و گفتم دانشجو هم، پرسید چیه؟ گفت خب منم دانشکده همون دانشکده درس خوندم، من یادم نمیام. بعدن که توی کانون چند بار من دید که به خاطر اون 2 فیلمی که آقای اصلانی، محمد رضا اصلانی می ساخت، شناخت داشت راجع من، با من راجع به یک فیلم صحبت کرد برم من هم باز کارهای تهیه ایشون رو انجام بدم. فیلم سیاه‌سفید کوتاهی بود به اسم زنگ تفریح. سیروس حسن‌پور که الان کارگردان شده بازی میکرد. بچه‌ای بود که من خودم میرفتم با ماشین کانون دنبالش، از شهر زیبا میبردمش سر لوکیشن و سر فیلم برداری. بعد از انقلاب چندین کار کردم که خب همون فیلم چریکه تالا که اولین فیلم سینمایی من بودم قرار بود بیاد روی اکران که بعد از انقلاب نیومد، ولی خب چندین دانشکده نشون دادم برای بچه‌ها، چون کار ارزنده بود از آقای بهرام بیضایی و تجربه اول من بود و شروع خوبی کردم من تو سینما. سالای 3-4 دانشگاه بودم. آقای بیضایی با من صحبت کرد که یک فیلم هست میخوام بسازم، 2 یا 3 فیلمش بود. من خیلی خوب از خدا خواسته بودم، چشم آقای بیضایی. ما اون موقع تازه رفته بودیم توی کانون، از کانون اومده بودیم بیرون و به وسیله آقای زنده داود رشیدی رفته اون تلویزیون. گفتم فقط یه لطفی بکن، با آقای رشیدی صحبتی بکن که اجازه منو بگیر. یه روز با هم رفتیم پیش داوود، با داوود صحبت کرد و گفت نه هیچ اشکال نداره، رضا بیاد بازی کنه و چه خوبه، بعد برگرده دیگه کاراش هم ادامه بده اینجا و اینا. که ما رفتیم شمال و همراه منوچهر فرید، سوسن تسلیمی، زنده یاد مهین دهیم، آقای پورستار، یادم رضا فیاضی و سیامک اطلسی، اون فیلم رو شروع کردیم فیلم برداری کردن و بازی کردن که حدود 1.5-2 ماه طول کشید و پیش از انقلاب بود و بعضی از شهرها
شلوغ بود و تظاهرات بود و اینها که خبراش اونجا میرسید. به سقف‌های مرکب نگاه کن، گویی دنبال سوارش آمده. از میدان میاد که زخمیه، باید اسب مجلس شبیه باشه. بگیرش. بیضایی بی‌نظیر بود. اصلا کار با اون گروه، همه کار ما میکردیم اونجا. خود بیضایی هم همه کار میکرد. یعنی ما فقط بازیگر نبودیم. آقای بیضایی فقط کارگردان و سناریست نبود. واقعا همیشه تو کارهای ما این عشق بوده. ما در زمانی که داریم کار خلق میکنیم یا داریم کار ارائه میدیم احساس زنده بودن میکنیم، احساس حیات میکنیم. و بنابراین اگر یک سری مانع برای کار ما همیشه باشه، مانع حیات ماست. همه زندگیمون تو اون لحظات بوده که خوش بودیم. این خوشی ها رو وقتی آدم نتونه کار بکنه، نتونه رو صحنه بره، نتونه در فلان فیلم حضور داشته باشه، خب ما همیشه نشستیم آرزوهامون رو گفتیم. به من لبخند نمیزنی؟ جواب پدر مادرمو نمیدی که گفتن تارا بیا عروس ما باش؟ چی شده تارا؟ من بازی چه کردی؟ غلط نکنم تو به مرد دیگه ای عاشقی. تو درست حدس نمیزنی قلیچ. از اشقیا باشم اگر خطا کرده باشم. تو عاشق اونی که مثل سایه دنبال سرته، عاشق آشوب، برادر شوهرت رحمان. نمیدونستم مثل سایه دنبالم میگرده. اون چشمش همه جا دنبال تو هست، نمیخواد بگی که اونو نمیدیدی. من اونو نمیدیدم. خب منم که نه. پس کی تارا؟ کیه که من نمیشناسم؟ سفر عشق برای یه سناریو قشنگی نوشته بود آقای داوودی که قرار بود که من و پرویز و گلچهر سجادیه بازی بکنیم و اینها، که بعد آقای ارجمندم به اون اضافه شد. به نظر من فیلم خوبی بود. اولین کار آقای داوودی بود. فقط یه کار جالب کرده بودن اینها، تمام سردر سینماها و جلوی سینما عکس من بود ولی از اسم من هیچ خبری نبود. یادشون رفت اسم من رو بنویسن تو اون فیلم، توی اون پوستراشون و توی پلاکارداشون. تلویزیون گفتن کار نکن دیگه، یعنی نباش به عنوان اونجا. خب ما رسمی بودیم دیگه. 30 قسمت برای ماه رمضان، یه سری از قصه های قدیمی که ابعاد عرفانی و اینها داره آماده میکنم. چندین نمایشنامه نویسم دیده بودم، 2 تام خودم نوشتم، یه دونه ناصر هاشمی نوشت، یک دونه خانم توشیری نوشت که خیلی متن خوبی بود. بارها این نامه ها می آمد که شما مازادی، خودتو به امور اداری معرفی کن. من رفته بودم با آینه رو کار کرده بودم با گروه معارف اسلامی، تو اون گروه بودم. اینا روشون نمیشد نامه رو به من بدن. یه روز بالاخره یکی از اون کارمندا اینو با خجالت به من داد و خوندم و من صبح دیگه نرفتم تلویزیون. فردا صبح نیومدم تلویزیون و اومدم خونه. 1 هفته بعدش خب آدم افسرده میشه دیگه. ما چون از دانشجویی من دارم برای این تلویزیون مینویسم، کارگردانی میکنم، بازی میکنم. یکی از دوستان زنگ زد، کاظم بلوچی، میخواست یک فیلم سینمایی بسازه، اومد پیش من. اومدش منزل و با هم صحبت کردیم، به توافق رسیدیم و قرارداد بستیم. بعد من حساب کردم خب به اندازه 1 سال حقوق من تو تلویزیون من میخوام 45 روز کار کنم دیگه. گفتم خدا رو شکر. نیک باشی و بدت گوید خلق، به که بد باشی و نیکت بینند. بله. چی میخواستی؟ نه، نیک باشی و بدت گوید خلق، به که بد باشی و نیکت بینند. چرا متوجه نمیشی؟ چی یا؟ خب معنی این شعر رو.
یه دقیقه صبر کن. زود باش. اوستا یه دیوونه اومده هی شعر میگه. شعر؟ ها. آها بیا تو این کارو بکن، من برم خودم ببینم چی میگه. بیا بفرمایید. نیک باشی و بدت گوید خلق به که بد باشی و نیکت بینند. بله حال شما آقای زاهدی. متشکرم، خیلی ممنون. از حوض اصلی باغ 20 متر به جنوب. خیلی ممنون. بفرمایید شیرینی. متشکرم. رئیسیان چطور بود؟ ریحانم کار قشنگی در اومد، نقش خوبی بود، به هر حال نقشای مختلف خوبی داشت و من سعی کردم خیلی ظریف کار بکنم اون شخصیت رو. کاندیدم شده بود اون سال، ولی اون سال فیلمای بزرگ کاندید بود و هنرپیشه‌ای که نقشای خیلی برجسته‌ای بازی کرده بودن اون سال، مثل مادر زنده یاد علی حاتمی بود که عبدی برادر کوچیک عقب افتاده که خب بی‌نظیر بود با اون، هم بازی عبدی هم گریم اسکندری بی‌نظیر بود. اون بود. آقای آقالی بود اون سال. نون نوکری از زهرمار بدتره دکتر. کاری کن از نوکری مقرب سلطان نجات پیدا کنم. اگه کارت گرفت که حتما میگیره، من منشی خودت کن دکتر. نظر اسم نوکر روم باشه. 3-4 تا کار بود که کاندید شده بودیم ماها که قسمت عبدی هم میبایست بشه چون حق اون بود. باز که این آقازاده تو خونه است. من رفتم عزیز جون. اینقدر سر به سرش نذار. یه چایی برات بریزم. یه پسر عزب با یه زن بیوه، چطوره تو بازار به جای قبا فروشی آبرو فروشی کنم؟ از خدا بترس، اونا فامیلن. این دختره رو میبرم خونه حیدر، خودم هم میرم شبا اونجا میخوابم. رضا تصمیم خودشو گرفته. تکلیف اونو من روشن میکنم. این دیگه باقی قضایا نیست. اون میخواد حیدر رو آزاد کنه. صحیح. وقتی پنبه و آتیشو گذاشتی کنار هم همین آقا دیگه. مرتضی، دختره از خون توه، تنهاست، رنج دیده است، خدا رو خوش نمیاد. عوض اینکه تو پا پیش بذاری و بزرگتری کنی، اون وقت پس من چی؟ منم تو این دنیا و این یه پسر با اون همه آرزو، حالا هم که اینطور. گربه آوازخوان کاموس پرتوی. آره اون یه کار فانتزی بود، خب من کار کودک خب میکردم، کامبیز میدونست، آشنا بود با کارهای ما، اومد دنبال منو، گفتیم یه کاری فانتزی عروسکی و زنده بود. کامبیز قصهشو نوشته بود و کارگردانی کرد. هرچی ماهی که بابا گرفته بود تو زمستون بفروشه، گربه دم سر خورده بودن. بعد از اون وضع بدتر شد. ولی تو گریه میکردی، نمیخواستی ازش جدا بشی. پس چرا ما رو نبرد؟ دوستمون نداشت؟ داشت، به خدا داشت. خودشم راضی نبود، خودشم گریه میکرد. خب مجبور بود. خب چی کار کنم؟ مجبورم پسرم. تو با حس مواظب خواهرت باش. طاقت بیار، من میام دنبال تو. فقط بذار اون خونه رو بخرم، همونی که رو دیوار سفیدش 3 تا قلب کشیدی. بذار اونو بخرم و وقت میام دنبال تو. بعد اون دیگه همیشه با همه. کار بعدن دوبله شد، جای اون گربه ها عروسک هم زنده یاد نوزری حرف می زدن و اینها که خیلی شیرین بود به نظر. کار خوبی، هنوزم بچه ها دوستش دارن. بچه بیان که ولی مؤدب باشم. این آقا بی تربیتی کنه. چی میخواد؟ تو کی هستی؟ این کیه؟ چی میگه؟ چی آقا این لاتولوتا چی دارن بگن؟ بابا بابا؟
کن بچه بیا برو یعنی چی؟ ول کن برو کنار. ولش کن ببینم چی میگه. بابا منم پسرت حسن. حسن؟ آره. پسر من؟ فیلم سینمایی کودکانی از آب و گل. فیلمنامه‌اش از آقای عطا حیاتی بود، کارگردانش هم خود ایشون بود. قرار شد بریم سمت کرمانشاه کار بکنیم و به هر حال اون لهجه هم داشته باشیم که مدت‌ها رفتیم اونجا و به هر حال از دوستان کرمانشاهی به ما کمک کردن برای گفتن دیالوگ‌ها. فیلم بدی نبود. من هم یکی از اون روستایی‌ها بودم. خانم زنده یاد، این زن بزرگ همای روستا، ما میگفتیم زن اوستامونی شما، برای اینکه همسر استاد عزیزمون سمندریان بود و در خدمت ایشون بودیم و بزرگمردی به نام احمد آقالو که واقعا هم بازیگر بزرگی بود هم انسان شریف و بزرگی بود. خیلی فیلم با اقبال روبرو نشد چون قصه یک افت و خیزهایی داشت که باید درست میشد و ایشون هم با اینکه فیلمبردار خوبی بود تجربه کارگردانی نداشت. بفرما، اینم نتیجه جنگ. دنیا رو از ما میگیرن به امید آخرت. بسته تا اسماعیل کم دری بری بگو بدبخت. از اینه که صد و دیدن خجالت بکش. بسته دیگه. خودت بیا خب. همون کریم. خفه بدتونم دیگه. جنگ حاصل نادانی جگفروزه. من نمیخوام برم زیر بار این نادانی. مجبورم بجنگم تا به دنیا نشان بدم که از جنگ بیزارم. برو برش بجنگ. داماد مثل پسر آدمه. دختر تبته به تیمور دین تب گردن میگیره. لازم نکردن. امروز یا فردا تشیم برم بهش 3 تا یتیمم میزنن رو دسته. سر خفه نگفتم گله به پا. همونجاست. پوشتو میکنم پرو کام بکنم. فیلم مرد آفتابی سال 74 بود. همایون اسعدیان تماس گرفت با من، سناریو رو دادن، من خوندم. قضیه مهاجرت بود و برای کار رفتن به کشورهای دیگه. یه زمانی مد شده بود که میرفتن ژاپن و پول خوبی هم میگرفتن و کارهای خاصی رو ایرونی‌ها انجام میدادن و پولی جمع میکردن میامدن که بتونن اینجا مغازه‌ای بگیرن یا ماشینی بخرن، به هر حال کاری را بندازن، سرمایه‌شون بشه. قصه حول این محور مهاجرت این آدم‌ها بود که به من هم گفتم بخشی از فیلم باید در ژاپن اتفاق میافتاد که چون سرمایه زیادی میخواست، به جای ژاپن ما رفتیم سنگاپور. یه بخشیش هم به هر حال توی ایران گرفتیم، یه جاهای داخلیش رو. خانم معتمدآریا عزیز بود و خیلی هم خوش گذاشت. در خدمت ایشون و حمید جبلی و اکبر عبدی و غلام حسین لطفی عزیز ساعتی فیلم بردارمون بود. فیلم خوبی شد، با اقبال روبرو شد، مردم دوست داشتن، بارها اکران شد و فکر میکنم صدا و سیمام خرید و اون رو نشون داد. دقیقا چه سالی بود؟ 74 بود. آره 74. من بچه بودم. حالا از کودکیم بگم. کاش بهش میگفتی. بی خودی نگرانش کنیم که چی؟ اون که کاری از دستش بر نمیاد. خب حالا چی؟ نمیدونم والا. خودم هم توش موندم. خرج عملش خیلی زیاده. باید با اکبر صحبت کنیم. هرچی باشه رفیقشه. اون باید تصمیم بگیره. حالا تو اونقدر ناراحت نباش. هرچی خدا بخواد همون میشه. حسین علی لیالستانی با اون چجور بود؟ آره عاشق فقیر دیگه. ایشون طرز فکر و طرز کارشون یه فرمت خاصی داشت دیگه، یه دیدگاه خاصی داشت. گاهی آدم وسوسه میکرد این فکراش، این نوشتهاش و اینها. پرویز پورحسینی بود، الماسی هم بودش. به هر حال یه کاری بود دیگه، میخواستن بسازن. با من صحبت کردن راجع به همون نقش معلم و من رفتم بازی کردم. همه چیز مثل یه سوء تفاهم میاد و بعد فراموش میشه، درست مثل آدم ها. شروع شد. تا به حال نه به خودم حق دادم کسی رو به باد مسخره و استهزا بگیرن، نه ضعف دیگرون رو به رخشون بکشن. تو هم بهتره تو مسائل خودت یه تجدید نظری بکنی.
ممکنه سینما اونقدر مهم نباشه که تو فکر میکنی. میبینی؟ همش اداست. نظر تو این نیست؟ یعنی نظر من هم اهمیت داره؟ نظر تو؟ خب بله، نظر تو هم اهمیت داره. بی اهمیت هم نیستم چه؟ ببین از نظر اصول فیلمنامه نویسی، یه فیلمنامه یعنی نوشتن یه فیلمنامه یعنی چی؟ یعنی تعریف یه قصه. چجوری؟ یکی بود یکی نبود، زیر گنبد کبود، اتل متل تو توله. گاوه حسن چجوره؟ نه جدی میگم. من یادم یه صحنه من با یک دیالوگی از یک نمایش شروع میکردم که فریاد میزدم که هنر باید در خدمت مردم باشه، هنر باید اینجوری باشه، هنر باید اینجوری باشه. اون سال من دیدم برای تبلیغ جشنواره فجر این رو با این شروع کرده بودن. نمایشی که نبض جامعه‌ش رو حس نکنه، نمایشی که نبض تاریخ سرزمین خودش رو تشخیص نده، نمایشی که متعلق به جامعه خودش نباشه و نتونه روح مردمش رو خواه با خنده خواه با گریه متجلی بکنه، حق نداره اسم خودش رو نمایش بذاره. ولی ای کاش میشد با آقای لورکاکو که عشق به هم نوع، اون هم فقط برای جلب رضایت خداوند، نه زمان میشناسه نه مکان، نه گذشته نه آینده، نه اینجا نه اونجا. به رنگ ارغوان و دیگه زنگ زدن و گفتن اینجوری، گفتم متن رو برای من بفرستین. خب مدتی بود داشتن کار میکردن. من خوندم دیدم خیلی کوچیکه ولی خیلی خوبه، خیلی کوتاه، 3 دقیقه است. یه ذره با خودم چیز کردم، گفتم باشه میام. که قرار گذاشتیم رفتیم شمال فیروزکوه، دیگه گیریم کردن، تمرین کردیم. رسیدم اونجا پشیمون شدم چرا من این پذیرفتم. من الان تو 3 دقیقه چی کار میتونم بکنم. یه خود حبیب رضایی اونجا بود، با حبیب صحبت کردم. حبیب من ترسیدم، حبیب من خیلی ریختم به هم و اینها. خیلی با حبیب صحبت کردیم، یه خود قدم زدیم و اینها. یه روز گرفت و دیگه فرم کار چیز آقای حاتمی کیام که به هر حال قبلا میگیره دیگه، خودش با دوربین دستی میگیره که پلاناشو مشخص بکنه. من خیلی خوندمش اینو که این آدم رو بدونم چیز بکنم و به هر حال یه چیزی انگار از درون من گذشت و تصمیمم گرفتم برای این کاراکتر ارشد. به حقم آقای حاتمی کیام خوب گرفت واقعا. یعنی مثلا شروع فیلم فقط چهره مات من توی اون پنجره از پشتم معلومه که از پشت دارم این تسبیح رو میندازم و بعد بر میگردم، بعد میزد به صورت. نمیذارم طوریش بشه. نمیتونی. قولشو میدم. من باید بمونم. این تمرده. شما با پدرش کار داری؟ اون پرونده رو بندازش دور. حالا مهم اینه که تو کجا ایستادی. خیلی دوستش داشتن. خیلی هم میگن به عنوان یه سکانس طلایی سینمایی هنوز هم دارن یاد میبرن، چون من رو به اون هیئت ندیده بودن. بیشتر من رو به عنوان یک آدم شخصیتی مثل اسد خمالوی آرشگاه زیبا یا آدم‌هایی که توی شخصیت‌هایی که تو آینه بودم یا اینها، اینه که این شخصیتی که یهو 180 درجه یه جور دیگه است و یک کاراکتر دیگه است و یک نگاه دیگه‌ای داره و یک چیز دیگه‌ای در درونش میگذره، برای خیلی‌ها جالب بود. تو اگه جای من بودی با شاه دعوتم که اپیزودی بود، 5 قسمت بود که یه قسمت هم داشت که منو گوهر خیرند که خانگی هم کردین سال 93 عمو جان هیتلر. فکر کنم 2-3 سال پیش 3 سال پیش بود که یه قصه به من دادن، من خوشم اومد. به هر حال قصه خیلی خوب بود و بازیگرای خوبی بودند ولی یه ذره کار شتاب زده ساخته شد. به هر حال من بودم، گوهر خیراندیش بود و ناصر هاشمی بود، محمود جعفری بود. خیلی هنرپیشای حرفه‌ای خوبی رو جمع آوری کرده بود. یه پارک بزرگیه که بین دو تا آدم هر کدوم گروه‌های خودشونو دارن، سر مدیریت این پارک دعواست و تو مایه‌های طنزه. هر کس یه سری آدم رو برای خودش جلب کرده. یکیش عمو جان هیتلره، به اون میگن، یعنی اون آدما بهش میگن عمو جان هیتلر که من بازی میکردم. اون آدم دیگه هم که مثلا برادر من بوده، ناصر هاشمی بازی میکرد،
که من یکی دو جا بهش گفتم منم یه دیکتاتوری رو اسمش رو گوشش گذاشتم که اون میگفت هیتلر فلان. همون جان هیتلر تو چرا؟ چون آدم منضبطی بودم دیگه، میخواستم اون پارک رو سر و سامان بدم، ولی اون آدم یه جوری دیگه یه کارهای دیگه میکرد برای اینکه اون مدیریت اون پارک رو قبول بکنه. یه همچی کشمکشی یه چند سالی هم پخش نشد، ولی یه دفعه پخش شد، خیلی هم بی سر و صدا. دلم پره، این سینم گوله آتیشه، بهم اتهام دزدی زدن، بچه هم گذاشتن رفتن. الان چند روز جگر گوشه هامو ندیدم، دارم شرمنده اولادم میشم، شرمنده اهل خونه، شرمنده این مردم. بنفشه آفریقایی همین روزها باید اکرام بشه. اواسط آبانیم، آخر آبان اکرام میشه. یه قصه بسیار زیبایی بود که به من دادن، خوندم. خانم مونا زندی، تهیه کنندش آقای شجاع نوری. خوندم و خیلی دوست داشتم، گفتم آره میام. من مدت هاست کار نکردم و کار نمیکنم ولی میام. دیگه به معتمداریام زنگ زدم، هماهنگ کردم، گفت آره منم خوندم و خوبه. و یه مثلث عشقی بود. گفتم اون یکی که گفت سعید آقاخانی، گفتم کی بهتر از سعید. خیلی تیم خوبی بود. فرهاد صبام از کانادا اومد برای فیلم برداری. ما رفتیم شمال، در یک خونه قدیمی اونجا پیدا کردیم در آمل و این فیلم رو ساختیم. فیلم رو من در جشنواره جهانی ایران دیدمش 2 بار. فیلم بسیار فیلم قشنگی شده، بسیار فیلم لطیفی شده و شاعرانه و عاشقانه و خوش تصویر. اولین بار بود بعد از 40 و چند سال من یک کار کردم، دیدم ما گل لگد نمی کنیم، داریم یه سری آرتیستیم، داریم میریم سر کار و بهمون بی احترامی نمیشه و با آرامش همه چی پیش میره. ذلیل و بیچاره تر از من نیست. آقا رضا ناراحتی؟ از چی؟ هم که آقا فریدون اینجاست. آره ناراحتم که فریدون اینجا. کجا شکو خانم؟ به شما باید جواب پس بدم. میگن نسبتتون چی بوده؟ شوهر سابق. شوهر سابق نسبته؟ اون وقت این کیه؟ اون کیه؟ اصلا چه خبره اینجا؟ شکو میشی؟ شکو بلد. من 15 سال مادر بدی بودم برای بچه‌ها. 15 سال زن بدی بودم برای شما. کی منو دوست داره؟ تو که گذاشتی با رفیقم رفتی؟